رادیو همراه، بفرمایید. سلام آقای دکتر، من روی خط هستم. بله شما روی خط هستید، بفرمایید. سلام، من خیلی از استرس هم گذشته وحشت زدم که الان خب حق دارید، آدم آدم با یک وقتی با یک موجود هولناک عرض کنم نمیدونم چگونه روبرو میشید باید وحشت زده باشید. من بهتون کاملا حق میدم عزیز. حالا شما فاصلتون با ما چقدر، از کجا تلفن میکنید؟ من از ایران تماس میگیرم. حالا خب پس بیرام شما چه جای نگرانی دارید؟ با من تا بخوام برسونم خودمون به ایران دیگه پیر شدم. به هر حال نگران نباشید عزیز. به من بفرمایید چند سالتونه شما؟ 25 سالم. اوکی، این موقع شب بیدار نشستید که با هم گفتگویی داشته باشیم. چی خوندید؟ چه میکنید؟ من هنوز لیسانسمو نگرفتم. توی دانشگاه دولتی توی یکی از سه شهر اول ایران، یعنی پر جمعیت ایران، کامپیوتر میخونم و دیگه ایشالله ترم آخر. بسیار عالی. به من بفرمایید فرزند چندم هستی؟ من دو تا برادر دارم، من خودم آخریم با اختلاف 7 و 9 سال. اوکی عزیز. خب الان همچنان در خانه پدری با هم زندگی میکنید یا اینکه جدا هستید؟ متاسفانه بله. آیا برادرها هم همچنان اونجا هستند یا اونا رفتند؟ برادر کوچکترم، یعنی اونی که نزدیکتر به من، ازدواج کرده و رفته، ولی اون برادر بزرگترم یه چند سال پیش، سال 85 فوت شدن، توی مسافرتی توی دریا غرق شدن. بسیار متاسفم. خب حالا برای چی لطف کردی تلفن کردید عزیز؟ آقای دکتر، من یه بیوگرافی مختصری از بچگی بگم، با اینکه وقتم هم محدوده حدود 20 دقیقه، ولی سریع سر میکنم بگم و بعد شما کمکم کنید. آقای دکتر، من بچگی خیلی سختی داشتم. از همون اول، مثلا 6-7 سالگی یادمه که توی بیمارستان بستری بودم. مثل که حالا خودم زیاد یادم نیست، ولی میگن دوتا تشنج داشتم که دلیلش حالا نمیدونم، ولی چیزی که از دکترهایی که اون زمان میگفتن یادمه اینه که اگه مثلا از یه سنی 8-9 سالگی بعد اتفاق نیفته دیگه مشکلی نیست، انگار رد کردی اونو و این اتفاق دیگه هم نیفت. ولی خب من یه مشکل اصلیم پدرمه که انگار چیزی بگم خیلی ما با هم انگار مشکل ده. آها الان مشکل اصلیم یاد آمد، اینه که آقای دکتر، من از بچگی با مشکلاتی که مثلا تو خونه بود و بیرون تو جامعه و کلا هر مشکلی که باش روبرو می شدم و یه جورایی یه متدی داشتم که اینو خونسا می کردم برای خودم، مثلا انگار ندیدم، انگار نشنیدم همون کوریو کری که شما میگین. من از بچگی با همین متد انگار بزرگ شدم، یعنی همینو یاد گرفتم، تمرین کردم، انقدر تکرار شده این برام که الان حس می کنم که مثل یه آدم آهنی شدم که هیچ اتفاقی، هیچ حرفی، هیچ چیزی رو مثل یه آدم نرمال تأثیر نمیذاره. یعنی مثلا به خبرهای بد باید یه واکنش مصنوعی نشون بدم، فقط مثل این که مثلا میدونم اوکی بقیه ناراحت میشن پس من باید ناراحت شم، یه حالت اینجوری داره. و یه مشکل دیگری هم که دارم اینه که من چند سالی قرص ضد افسردگی و اینا میخورم، ولی که برای مشاوره مشکل دارم برای پیش روانشناس رفتن. دلیل یعنی چی؟ دلیل که نه، البته اون حرفی که زدید، اون استدلالی که کردید که من چون خودم رو به کوریوکری میزدم یا انکار میکردم به اون دلیلی که حالا کمی بی‌اعتنا هستم درست نیست. موضوعش از جای دیگری میاد، چون فقط رو خط رادیو گفتید. برای که ماجرای کوری کری لالی مالی زمانی است که یک تفاوت و فاصله هست، اختلاف و شکافی هست
نه میتونیم بپذیریمش، نه تغییرش بدیم، نه حلش کنیم، نه کارش میتونیم بکنیم. اونجا هم وجود داره مثل یه رابطه که با پدر یا مادره. بنابراین کوری کریلالی کار میکنه، مثلا وقتی که ما رو میبرن تو اتاق عمل برای جراحی، ولی برای زندگی درست نیست. من قرار دردم بگیره، من قرار رنج ببرم، من قرار اصلا علت این که در زندگی انسان تب و درد وجود داره و بسیار لازمه. ما تب و درد نداشتیم اصلا شاید بشریتی وجود نداشت. ما به خاطر درد و تبه که از واقعیت بد و خطرناک باخبر میشیم و یه کاری براش میکنیم. حالا اون تجزیه و تحلیلتون کاری ندارم. چیزی که الان شما رو اذیت میکنه، ببینم فرمودید کودکی با پدر مسئله داشتید، ولی الان چه چیزی شما رو همچنان اذیت میکنه و آزار میده و اومدید برم؟ چون وقت کمی است، من نگران هستم که به جایی نرسیم عزیز. خب پس یه سوالی که مشخص بر خودم اون ازتون میپرسم که من الان پیش توی مثلا 5 سال اخیر، مثلا از 18 سالی تو 7 سال اخیر من کلن شاید 4 تا مشاور رفته باشم. اونم یه جوریه که حالا مثلا ته دلم میدونم که اوکی باید برم پیگیر باشم و مثلا تا این به نتیجه برسم، ولی وقتی که از جلسه میام بیرون انگار یه باری رو از دوش خودم برداشتم، خودم رو گول زدم. خب نباید بزنی مثلا... نه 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 سب کنید همینجا بیس بازی. ببین عزیز، باز نومت به همون بازی رو لطفا توجه کن عزیز. اتفاقا روان درمانی یا تراپی یا رفتن پرو روانشناسی یا روانپزشک اصلا از نظر کلی یعنی بازی حقیقت، یعنی برای اولین بار میخوام واقعیت و حقیقت رو اوریان لخت بدون هیچ رعایتی مطرح کنم. و اگر تو میری پرو روانشناس و کوشش میکنی واقعیت و حقیقت رو یه جوری تغییر بدی یا حرفای او رو یه جوری تفسیر و تعبیر کنی، خب معلومه به نتیجه نمیرسی. دیدی که من در همون آغازی که دو تا نکته ای که تو گفتی جلو ایستادم، چون مسئله اصلی و اساسی همینه. من بارها شده که یک کسی اومده پلوی من 1 ساعت وقت داشته، آخرش متوجه شدم 50 دقیقه من حرف زدم، 10 دقیقه برای که یه جمله میگفته اشتباه بوده، من راهش نمیکردم. و تو با توجه به توضیحی که جلسه مش... هم همینجوری بوده. خب نباید این کارو بکنی ازم. تو قراره بری اونجا آنچه که واقعیت و حقیقت هست رو کوشش کنی به بهترین صورت ممکن ارائه بدی تا آدم بدونه تو چته. تا اگر فرض کن کف پا درد میکنه که نمیتونی بگی مثلا دستم درد میکنه و دگرگونش کنه، خب هیچ کس از عهده حل بر نمیاد. یه دلیلی هم که ما معمولا تو کار روان درمانی راحت نمیشیم اینه که خودمون قواعد عوض میکنیم یا روان درمانگر ما یه فرصت میده ما خودمون باشیم. برای که اگر بتونیم خودمون باشیم هست. چون ببین عزیز، همه از نظر علمی زنده به گورند، برای که کودکی اینه و رفتن زیر یه قبری. و حالا شب که میشه و تاریک میشه و صدای های مختلف میاد، بسیار از این کودکان باید جرأت کنن از پناهگاهشون بیان بیرون، یه دوروری نگاه کنن. و مهم اینه که اون احساس امنیت رو بکنن که حالا در دل تاریکی شبه. و بنابراین وقتی ما میدیم پرو روان درمانگر و روانشناس، هدف این است که ما از پناهگاه بیان بیرون، یعنی حتی رازی و مطالبی رو مطرح کنیم که حتی برخی از اوقات خودمون جرئت نمی‌کنیم به خودمون بگیم. یعنی وقتی میاد اذیتو میکنه ولش میکنیم. و من بارها با افراد روبرو شدم، صدها بار، که من گفتن این اولین باری که بعد از 10 سال یا 40 سال من درباره این موضوع دارم حرف میزنم. من خودم برداشتم اینه که چون تا الان متوجه شدم که خیلی از موارد نقش قربانی رو بازی کردم و نقش قربانی یکی از ویژگی‌هاش فکر می‌کنم اینه که هیچ مسئولیتی رو نمی‌پذیری. و این توی همه چیزهای دیگه زندگیم هم هست. مثلا کارمو دقیقه 90 انجام میدم، منتظرم یه چیزی بیاد کنسلش کنه که مجبور نباشم. برای همین لیسانس هم مثلا 6 سال طول کشیده، دو بار مشغول به کار شدم باز انگار اومدم بیرون. و حالا توی جلسات مشاوره هم اینجوریه که من وقتی بیرون میام تازه یادم میاد که چه حرفایی رو باید میگفتم، چه چیزایی رو یادم رفته بگم و این چیزا. نه اونو متوجه هم از این امنیت. آره دیگه، به هر حال من باید احساس امنیت کنم و از پناهگاه بیام بیرون. اصلا مشخصه کار روان درمانی و تراپی همین عزیز. یعنی من فکر کنم اینجا خطری منو تهدید نمی کنه. من
میتونم اوریان بیام بیرون و هیچ چیزی که باعث تعجب باشه، خنده باشه، سوء استفاده باشه، هیچی نیست. و به همین جد است که حتی نوعی از ارتباط عمیق و سنگین قرار است بین روان درمانگر، تراپیست و مراجع یا بیمار پیدا بشه. اصلا فروید که باورش این بود تا زمانی که یه احساس امنیت و علاقه شدید بین روان درمانگر و مراجعش پیدا نشه اصلا بهبودی ممکن نیست. البته اون شدتی که اون معتقد بود و امروز نیستیم، ولی مسئله اصلی و اساسی در حقیقت اون حالت اقلا امپتی هست. امپتی بودن یعنی من خودم کاملا جای تو میذارم، حس تو رو میکنم، حال تو رو میفهمم، استدلال تو، عقل تو، گذشته تو، تنها یه چیز رو من با تو درگیر نمیشم برای که بتونم کارم انجام بدم، با اون احساس توه، برای که اون بعدم میشه سیمپتی، همدردی. نه من با تو همدردی میکنم. به همینجاست که خیلی ها از بدی و بیرحمه من رو خط رادیو صحبت کنن، گرچه کار من اینجا روان درمانی تراپی نیست، ولی من قرار نیست که همدردی کنم، من قرار دوا و دکتر باشم. به همین جد است که بعدم خب متاسفانه در یه جامعه مانند ایران عزیز به دلیل ویژگی روانی ما و اون چیزی که درس میدند و من به هر حال ازش با خبر بودم، حالا دورا دور خبر دارم، متاسفانه یه فرهنگ مهرطلبی است که حتی روان درمانگرم تا حدودی باید خودش رو خوب جلوه بده و دوست داشتنی، و اون سبب میشه که واقعیات و حقایق رو نگه، در حالی که اون چیزی که من و تو رو نجات میده درک واقعیته. اون چیزی که من و تو رو گرفتار بیمار میکنه بیتوجهی و بی‌اعتنایی به واقعیته. اگه با من آشنا باشی، گفتم 22 سال رو خط رادیو تلویزیونم با بیش از 40 هزار نفر حرف زدم به یوم که هموطنان خوب عزیز بدونم واقعیت واقعیت، اصلا چیز عجیب و غریبی هم نیست. و تو درست همون اول به من گفتی من کوشش میکردم که واقعیات رو با یه تفسیر و تعبیری که خیلی عادی است یه چیز دیگه کنم، یعنی مثل یه مترجمی یه لغتی رو به یه لغت دیگه برای خودم ترجمه میکنم و در نتیجه از اون سیستم خودم رو خارج میکنم و خلاص میشم. و خب این وضعیت ادامه داره، جایگاه تو هم اینو نشون میده. بعدم فاصله هایی که با برادرها داشتی و بعدم پدری که از شما احساس امنیت و آرامش رو همه رو به راحتی ازت گرفته. به همین جاست که یه روانشناس مردی که علمی نگاه کنه و از آغاز هم باش قرار بذاری که من رو زیر سوال ببر و اگر خطا و اشتباهی در ذهن من، مسیر فکری و استدلالی من است، من رو لطفا تصحیح کن. من اینجا نیومدم که تو به استدلال دیدی به لالای من بذاری و منو به نوعی تایید کنی. درست آمدم منو به چالش بکشی. ببخشید، من دقیقا یه مشکلی که دارم اینه که توی جلسه مشاوره سعی میکنم که حرف اشتباه نزنم، یعنی حرفی که توی ذهنم هست رو نمیگم. نه خب نه صرف کن اشتباه باشه. نه مهم نیست. نه. تو که رفتی برای تصحیح اشتباه دستیست، تو اتفاق قرار حرف تو بزنی، بذار اون تصمیم بگیره. این صحبتی که با من کردی، من اصلا فکر نکردم با به نظر من حرفایی که تو زدی که شاید درسته بود که چیزی از تو کم نشد، تازه منو به تو نزدیکتر کرد. ولی که متوجه شدم که چگونه موضوعی که تو نظرت هست، باورت هست، میتونه کار دست تو بده، هم منو آگاه کرد، هم متوجه کرد، هم کوشش کردم براش حرفی بزنم و کاری بکنم. ببین همون ماجرای مهرطلبی همینه دیگه. چون مفهوم مهرطلبی اینه که من تمام مدت کوشش کنم به همه آدما بگم ببینید من چقدر خوبم و لطفا منو دوست داشته باش. به همینجاست که میگم تو قرار نیست این کارو بکنی، ولی متاسفم که من چون تو ایران هم بودم و کار کردم، من تو استادانی داشتم که کاملا مهرطلب بودن و در نتیجه تمام مدت کوششون این بود که اگه کسی سراغشون میاد فکر کردن که وظیفه‌شون مثلا نوازشه. بارها من عرض کردم است که من برم پد دکتر بگم آی دکتر من سرم درد میکنه و اون اینقدر ناراحت بشه یه چکش برده بزنه تو سر خودش، بعد بگه منم به اندازه تو حتی بیشتر از تو سرم درد. خب من چه دکتری نمیخوام، من یه دکتری میخوام که سرش درد نکنه، سرش هم به تنش بیارزه، بتونه سردرد من از بین ببره عزیز. و بنابراین یه مقداری تو خودت اولا پسر باهوش خوبی هستی، آگاهی های خودتو بیشتر کن، یعنی یه مقدار آگاهی و توانایی های خودتو بیشتر کن که بعدم بتونی پرسش بهتری مطرح کنی، جواب بگیری. ولی اونجا که میری خودتو رها کن. اصلا مسئله صمیمیت اینه که من اول حرف میزنم بعد فکر میکنم. به مجرد که اول فکر کردی حرف زدی که معلومه تو وحشت داری، یا خودتو بد میدونی یا دیگری رو، یا که معمولا هر دور.
به همینجاست که ما تو دادگاه ها باید مواظب باشیم چی بگیم، چون میتونه به محکومیتمون منجر بشه. ولی من و شما وقتی در ارتباط با یک کسی هستیم که دوست ماست و دشمن ما نیست و تازه اومده برای کمک ما، دقیقا باید خود خودمون باشیم. یعنی تو تمام مدت باید کوشش کنی هر چیزی رو حس کنی، احساس کنی، باور داری بگی تا خرابیش مشخص بشه. نمیخوام حرف بدی بزنم، دارم کسی اذیت نشه. امروز آدم میره پلو دکتر، دکتر میگه من میخوام آزمایش خون تو رو، مدفوع ادرار تو رو داشته باشم. دیگه از این بدتر میشه که یک کسی بینه پلو دکتر، دکتر میگه حالا آزمایش خون یه جوری، مدفوع ادرار تو میخوام. برای که میخوام ببینم واقعا در بدن تو چه اتفاقی داره میفته. و این اون چیزیست که کمک میکنه برای تشخیص و بعدا برای معالجه. متاسفانه همونطور که خودت گفتی تلفنت قطع شد. امیدوارم عزیزانی که لطف میکنن از ایران تلفن میکنن، چون ممکنه مدتی رو خط باشن، حداقل خاطرشون آسوده باشه برای یه مدتی. به هر حال وقت هست که اگر نیم ساعت یه ساعتی هم طول کشید تا نوبتشون بشه، منم بتونم در خدمتشون باشم. به هر حال فکر کنم ما که حرفامون رو با هم زدیم عزیز، و تو هم باهوشتر و عاقلتر از این هستی که متوجه نشی و میدونی که چه باید کرد. شاید عرایض من رو با حرفای خودت یه دفعه برای بار دوم بشنو و مطمئن بشو که در اون مسیر قدم میزنید.